دوستان اگر با یه دسر خوشمزه و راحت انبه موافقین با من همراه باشین. مواد لازم: پوره انبه 1 پیمانه، شیر 2 پیمانه، شکر 1/4 پیمانه، پودر ژلاتین 2 قاشق غذاخوری، خامه صبحانه 150 گرم، وانیلی 1 بسته یا نوک قاشق چایخوری. سلام، به آشپزخونه من خوش اومدین. امروز میخوام دسر انبه آماده کنم. برای تهیه این دسر خوشمزه و خوب نیاز به 2 پیمانه شیر دارم. من از شیر پرچرب استفاده میکنم. 1 پیمانه اونو توی ظرفی میریزم که میخوام روی حرارت بذارم. پیمانه دوم رو نصفیشو توی این ظرف میریزم و نصف باقی مانده اونو میذارم تا توی مخلوط کن بریزم. 1/4 پیمانه شکر دارم که اضافه میکنم. در ضمن خامه من خامه صبحانه است. اگر از خامه صبحانه استفاده میکنین 1/4 کافیه. در غیر این صورت اگر شیرین هست خامتون، مقدار شکر رو میتونین کم کنین یا حتی زیاد کنین، هر جور که دوست دارین. شکر رو اضافه میکنم به شیر. 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین اضافه میکنم به شیر. و بعد اینا رو یه مقداری هم میزنم. خامه رو هم اضافه میکنم. و حالا اونا رو روی حرارت میذارم. نمیخوام بجوشه، فقط در حدی که شکر حل بشه و پودر ژلاتین هم حل بشه. انبه رو پوره میکنم. ابتدا باید گوشت میوه انبه رو از داخل پوستش خارج کنم. برای درآوردن میوه انبه از داخل پوستش یه ویدیو دارم که لینک اون رو این بالا براتون میذارم. با اون روش میوه انبه رو سالم میتونین از داخلش در بیارین. حالا اینو داخل مخلوط کن میریزم و باقی مانده شیر رو هم میریزم و اینجوری انبه رو پوره میکنم. شیر و شکر رو آوردم، وانیل رو بهش اضافه میکنم و پوره انبه رو. قالبی که میخواین برای دسر استفاده کنین میتونه از جنس‌های مختلف باشه، ولی به تجربه به من ثابت شده که این قالب‌هایی که جنس پلاستیک فشرده یا لاکی داره خیلی راحت دسر از توی اون خارج میشه. فقط کافیه که خیسش بکنین. چند ضربه میزنم حباب‌هاش خارج بشه و برای چند ساعت اونو داخل یخچال میذارم. من یه شب اونو داخل یخچال گذاشتم. الان روز بعد اون روزه و دسر از داخل یخچال خارج کردم. ببینین چقدر راحت با دست باز میشه کنارهای اون. حتی میشه یه خورده بازترش کرد و به این شکل ببینین کامل باز میشه، خیلی راحت. حالا اونو توی ظرف دسر خالی میکنم. ببینین چقدر راحت خالی شد و یه دسر خوشمزه، خوش‌طعم و خوشرنگ انبه داریم. دوستان عزیز بفرمایید. خدا نگهدار همتون.